फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा. خب الان میافتی. نمیافتی. آره نمیافتی بابا جون، خیلی خوب داری میری. آها آفرین. بابا بستنی. بیا عزیزم بریم بخوریم. بیا بگیر بیا، همین بس. بریم بدو بریم بدو. آها بیا. راستش بگم بهت افتخار میکنم، از همه دنیام بیشتر بابا. جدی میگی؟ شما که بهش لگد زدی صندلیش افتاد. آره عین مورچه افتاده بود رو زمین، خیلی هم ترسیده بود. تو فقط همینطوری بخند، من حساب همه رو میرسم. لطفاً حساب همه رو برسین تا منم اینطوری بخندم. تو هم خیلی زرنگ شدی ها. راستی به معلمت هم گفتی خانوم با من ازدواج میکنی؟ بد جنس میخوای برات خواستگاریش کنم؟ اگه قبول کرد چی؟ روحام تو خیلی ناجور بد جنس شدی ها. ازش خواستگاری کن، خیلی خوشگله. یا خودم باش حرف بزنم. تو حرف بزنی چی میخوای بهش بگی؟ خوب میگم ما بابای من ازدواج کن، بابای من بهترین بابای دنیاست. پیادش. چی شده؟ دارم نگات میکنم، خیلی خوشتیپ شدین، عالی. مراقب خودتون باشی. تو هم همینطور. خداحافظ. مراقب خودت باشی. یه لحظه راستش بگم اگه اندازه شما بزرگ بودم باشه ازدواج میکردم. خفش روحام. جدی؟ آره باشه ببخشید. میبخشم. خداحافظ. چی شده؟ هیچی. یه چیزی شده دیگه، صورتت زخمی شده، بگو دیگه. انگار صورتت ضربه خورده. ولم کن. بگو دیگه، قلبم اومد تو دهنم. اول بهم بگو ببینم قلبت برای کیا میاد تو دهنت. شهریار تو رو خدا بگو چی شده؟ برای اینکه بین تو و پسرت واسطه شدم با صورت خوردم زمین. دعوات شده؟ دعوا؟ کی با من دعوا میکنه؟ بیشرف یه دفعه هوار شد رو سرم. اصلا توقع نداشتم. باشه خیلی هم زخمی نشدم، فقط یه ذره خون اومده. آب بیار. روحام چی شد؟ راستشو بخوای دلم برای خودم میسوزه. دختری که برای من میمرد امروز یاد پسرش افتاده و براش دلتنگی میکنه. میشه به هم بگی کجا باید وایستم؟ اون تو رو نمیبینه. وکیل گفت تا وقتی روحام نخواد شما دوتا نمیتونید همو ببینید. بعدم لطفاً
یه ذره احساساتتو کنترل کن. همش که نمیتونم به خاطر تو اون آدم بی همه چیزا هر روز ببینم. یعنی اگه یقمو بگیره دیگه برام آبرویی نمیمونه. پس بعد 2 روز جوابش این بود. چی؟ تو رو ترسوند و رفت. رئیس شرکت مواد شیمیایی آقا شهریار رو کتک زد و رفت. خب میخوای چی کار کنم؟ میخوای براش پلیس ببرم؟ رئیس مواد شیمیایی باید با یه دوزاری در بیفته؟ اگه بخوام تا صبح نیست و نابود میشه. فقط به خاطر تو ساکت شدم. مگه من گفتم به خاطر من ساکت باشی؟ عوضی اگه چیزیش بشه اول از همه به تو شک میکنن. پلیس راحت میگه این دختر با عاشقش دست به یکی کردن تا بکشنش. بعدم رسانه ها. اگه همچین خبری برسه به رسانه ها اونقدر پخشش میکنن که ترامپ هم خبردار میشه. پسرت هم که اسیرشه، میشینه و هی تو گوشش میخونه که مامانتو نبین. اونم که عصبانیه، میگه که آره نمیبینمش. چرا اینطوری نگاه میکنی؟ سعی کن درک کنی. تو این مسائل این اتفاقات میفته. تو که گفته بودی تهدیدش کردی. تهدیدت هم بخار داره. آخرش منو قاتل اون عوضی میکنی. باشه یه کاریش میکنم. پسر رو بر میداره و میاد پیشت. کسی هم نمیتونم ببینم. آخه چی بگم؟ شوهر قبلی معشوقم کتکم زده؟ در شأن من نیست. برای چی اینجا تنها نشستی؟ چرا بازی نمی کنی؟ دارم استراحت میکنم. کی قراره مامانتو ببینی؟ آره میدونم الان دلت نمیخواد ببینیش، ولی آخرش که چی باید ببینیش دیگه. اون مادرته مگه نه؟ ولی اون تو رو خیلی دوست داره. خودم دو چشماش دیدم. منم خیلی دوستش دارم. اونا ندیدین؟ بابام هم خیلی دوستش داشت. اونم ندیدین؟ کلا ماها رو ندیدین؟ اصلا بیا یه حرف دیگه بزنیم. چی؟ میدونی چیه؟ بابات بهم زنگ زد و گفت که اون خیلی شجاع شده. دیروز منو سرپرایز کرد. چطوری؟ اون آدم کثیفه هست که شوهر مامانم شده. اونم کتکش زد. آخه خیلی بابامو اذیت میکرد. شما خوشت نیومد؟ من که خیلی خوشم اومد. آره میدونم. قبلا سیتمون توی یه خونه زندگی میکردیم. الان هر کی توی یه خونه جداست. همه به خاطر اون آدم بده است. همه این ماجرا تقصیر مامانته. ببخشید، واقعا منظوری نداشتم. میدونم داری راست میگی. نه همینطوری گفتم. اصلا بیا یه حرف دیگه بزنیم. چی؟ تو برا بابات یه زن بگیر. دیروز بهش گفتم، گفت خفه شو. سالی یه بار بهم میگه خفه شو وقتی خیلی عصبانیه. حالا این فکر چطوری به سرت زد؟
همین جوری یه دختر براش دیدم، خیلی به هم میاد. اونم قیافه‌شو دیده ولی قبول نمیکنه. منم دعوا کرد. اون دختره کیه؟ یکی از آشناهام. آشناهات؟ بله. خیلی خوشگله؟ خیلی خوشگله. خب پس چرا قبول نکرد؟ دل شکسته دیگه خانم، دیگه عروسی نمیکنه. من با بابات حرف میزنم. برای چی میخندی؟ همینطوری آخه دعواتون میکنه. نه بابا، حالا میبینی که منو دعوا نمیکنه، خودم باش حرف میزنم. برای چی اینقدر میخندی؟ من برم بازی کنم خانم. ای بابا بس کن دیگه. به خاطر تو یه آدم پاپتی رو من دست بلند کرده. به خاطر پسرت هیچ برخوردی باهاش نکردم. اگه همینطور بشینی یا قیافه بگیری من کجا برم؟ اگه شهریار احمد انقدر بیچاره شده، خب بگو من کجا برم؟ بیچاره چیه؟ فکر کردم تو که تهدیدش کردی اونم ترسیده. از ترسش روحامو برمیداره، زود میاد پیش من، منتمو میکشه و میگه بیا پیش خودت نگهش دار. حالا تو ازش کتک خوردی اومدی خونه. آخرش مجبورم میکنی بکشمش. من باید روحامو ببینم، هر کاری لازم انجام بده. از امروز به بعد اگه تهدیدم کنی یا سعی کنی دنبال من و پسرم بیفتی و دلالی کنی، از یه جایت میگیرم تو شهر میچرخونمت، بعدش هم جلوی همه لختت میکنم. به چی فکر میکنی؟ به چی فکر میکنم؟ خودت باهاش حرف بزن، بفهمونش. بهش بگو به خاطر تو یا به خاطر پسرته که کاریش ندارم، وگرنه تو کراچی با 30,000 تا میشه آدم کشت. بگو من مادرشم، حق دارم ببینمش. عدای گدا گشنه ها رو در نیاره، وگرنه تو اون آشغالا بزرگ میشه. معلومه چی میگی؟ عزیزم اگه دوست داری پسرتو ببینی خب ازش بخواه. به خاطر تو منم حالیش میکنم. یعنی برم ببینمش؟ آره برو، تا وقتی که کارهای شرکت سبک بشن، بعد ببین چه بلایی سرش میارم. چرا اینطوری نگاه میکنی؟ یه جوری نگاه میکنی که انگار یه ذره میترسی همچین خواهشی کنی. چیه مگه؟ اشکالی نداره. به خاطر تو اینم قبول. من فقط میخوام تو رو خوشحال ببینم. ولی یه چیز قطعیه مهوش، من ولش نمی کنم. $400 تا دیگه درست میشه باشه؟ به خاطر زنش داره میره؟ معلومه نمیتونه از خجالت سرشو بلند کنه. سختش هم هست بخواد با همسایه ها چشم تو چشم بشه. ولی یه چیزی نمیفهمم آقا، برای چی یه دفعه اینطوری شد؟ یه روز خبر رسید که زنش گذاشته رفته، الان هم میگن آقا دانیال خودش داره میره. نکنه دزدیدنش؟ نه دزدیدنش آقا، فرار کرده. اونجایی که کار میکرد همونجا با رئیسش ریخ رو هم. اوه، اینو بدون، پول انقدر خطرناکه که آدمو میکشه سمت خودش. آقا دانیال داره میاد. میدونی آقا دانیال، خیلی از رفتنتون ناراحتیم. حس میکنیم یکی از عزیزانمون داره میره. برادرها اگه از من بدی دیدین منو ببخشید. نه شما که فرشته ای، اگه از ما بدی دیدین شما ببخشید. نه اینطوری هم نیست. حالا نگفتین کجا داریم میرین؟ والا هنوز فکر نکردم. وسایلمو که میذارم پیش دوستم، شایدم از کشور برم، ولی اگه عمری باشه باز میبینمتون.
حتما آقا دانیال، بازم همو میبینیم. بله انشالله. با دعوا کردم، دوستیمونو به هم زدم. منو ببخش برادر. نه بابا داداش دانیال، به خاطر من دعوا شد. تقصیر خودم بود. الانشم نمیدونم چرا یه حرف مفتی زدم همینجوری. لطفا منو ببخش. ایشالا بازم میبینمت. بابت محبتات خیلی خیلی ممنونم. کاری داشتی بهم زنگ بزن. باشه؟ امیدوارم سلامت باشی آقا دانیال. خداحافظ همگی. اینو حتما نشون بده. چشم. با وکیل مشورت کن. انجامش میدم. گزارششو میارم. راحت نیست. قربان، خبر بدی براتون دارم. باز چی شده؟ سهاممون دوباره 25 روپیه افت کرده. 25 روپیه؟ یعنی بازار داره فشار میاره؟ نه قربان، اتفاقا بازار پیشرفت داره. الو. من دارم میرم. کجا داری میری؟ دانیالو ببینم. خب برو، چرا به من زنگ میزنی؟ اینجا چه خبره؟ اعتصابات چی شد؟ اعتصابات 2 روز شروع شد آقا. یعنی کار نمیکنن؟ معلومه آقا، کسی کار نمیکنه چطور کار کنن؟ چرا؟ حقوقشونو باید زیاد میکردیم دیگه. من که گفتم حقوقشونو افزایش بدین. نه آقا، شما خیلی جدی گفتین 1 روپیه هم اضافه نشه. ببینم تو کجا درس خوندی؟ بهت گفتم افزایش بده. قبل از اینکه افزایش بدیم زنگ بزن و خبر بده. بله آقا. برو. خانم جان یه لحظه. خانم جان، اگه با آقا دانیال کار دارین دیگه اینجا زندگی نمی‌کنن. یعنی چی اینجا نیست؟ خونه رو فروختن و رفتن. چی؟ کجا رفتن؟ اینو نگفتن، به منم نگفتن. هیچ کس خبر نداره؟ نه هیچ کس نمیدونه. تموم شد؟ چی تموم شد؟ دارم اعتصاباتو میگم. حالت خوبه؟ شما کی هستین؟ چی؟ دارم میگم شما کی هستین؟ محوشم دیگه شهریار. برای چی نگفتی؟ بگو چی کار داری؟ دانیال خونه رو فروخته، از اینجا رفته. رفته؟ نه نکبت ترسیده و فرار کرده. امروز مدیر اجرایی زنگ زده بود، گفت حقوقا دارن زیاد میشن، اعتصاباتو تموم کن. منم گفتم باشه. گزارششو بفرست که حقوق تک تک مجموعه زیاد شده و با حقوق قبلی خیلی فرق کرده. حالا میگی با اعتصابات چه کار کنیم؟ اگه تایید بشه اعتصاباتم تمومه. امروز سهام 25 روپیه افت داشت. من که میگم هرچی تو حسابتونه بخرید آقای رئیس. منم خریدم.
بیشتر از 400,000 تا هم میشه. منم همه رو خریدم، هرچی تو حسابم بود، هرچی زنم طلا داشت، همه رو فروختم و خریدم. من که میگم هرچی تو حسابتونه بخرید آقای رئیس. منم خریدم. بیشتر از 400,000 تا هم میشه. منم همه رو خریدم، هرچی تو حسابم بود، هرچی زنم طلا داشت، همه رو فروختم و خریدم. بس کن، از ساعت 8 داری میخوری. میدونی امروز اولین بار تو کارم شکست خوردم. اون نکبتایی توی واحد ازم بردن. 132 میلیون اضافه شد. حالا هر سالم ادامه داره. یه بار که حقوقشون زیاد بشه دیگه کم نمیشه. حقوق زیاد شدن دیگه. این که تو کار ضرر نمیشه. از لحاظ فنی هرچی حقوق بیشتر بشه ضرر عزیزم. همونقدرم سودت کمتره. از اون طرفم باید ازشون بترسی. همش باید منتظر باشی که کی اعتصاب میکنن. باشه، حالا آروم باش، یکم بخواب. آخه چطور بخوابم؟ هم من ناراحتم هم تو ناراحتی. چطور باید بخوابم؟ اون عوضیم که شوهر قبلیت ترسید و فرار کرد. نه تونستی ببینیش و نه تونستی حرف بزنی. حالا میخوای چطوری پسرتو ببینی؟ میتونم درک کنم. میدونم یه مادر چقدر قصه میخوره. میدونم چه حالی داری. تو نمیخواد نگرانم باشی. این قضیه رو میسپرم به خدا. نه به خدا نسپار. اون از زنایی که طلاق گرفتن خوشش نمیاد. هر کاری میکنی یه ذره ازش فاصله بگیر و انجامش بده. تو حالیت خوب نیست شهریار. نه سر حالم خیلی هم خوبم. نه دارم برنامه میریزم که بریم به یه سفر. اصلا بیا یه 4-5 روزی بریم لندن. یادمون میره که چی به سرمون اومده. فردا پس فردا ازدواج میریم، بعد لندنم میریم. چی شد؟ فکر کنم حالم خوب نیست. من میرم که بگیرم بخوابم. الو، سلمان ابراهیم؟ بله خودم هستم. شما؟ من دانیال هستم، دانیال اختر. هی بابا، چی شد یهو یاد من افتادی؟ یه کاری باهات دارم. اول بگو حالت چطوره؟ مهوش چطوره؟ شنیدم یه پسرم داری. الان چند سالشه؟ 6 سالشه. باید خوشگل باشه. آره. ببینم راستی خانومت چطوره؟ میبینمت صحبت میکنیم. بگو ببینم هنوز تو بازار بورس کار میکنی؟ کار؟
داری دست کم میگیری منو. من از اعضای اصلی ام. من و عایشه با همدیگه عضویتشو خریدیم. هنوز با عایشه هستی؟ من که شنیدم تو ازدواج کردی. ازدواج که کردم ولی اینم کنارش هست. خیلی بده بابا. شما معلوم نیست به چی میگید ازدواج، به چی میگید عشق. خب اولش درست گوش کن دیگه. با همون ازدواج کردم دیگه عایشه. خب اینو بگو دیگه. حالا اجازه هست عاشقش باشم؟ راحت باش داداش. خب بگو حالا کارت چیه؟ فردا میام پیشت. اونجا میشینیم با هم حرف میزنیم. خیلی خوب، صبح ساعت 10 بیا. باشه. حله. خداحافظ. خداحافظ. مراقب عایشه هم باش. خیلی مراقبشم. به جون تو. میشه چای بیاری؟ فقط یه فنجون. ممنونم. خانم سلام روحام. چی شده بگو؟ با بابام حرف زدین؟ چه حرفی؟ من که نگفتیم به بابات میگم ازدواج کنه. خب اونی که میگم، ولی تو اول اون دختره رو نشونم بده. بهم اعتماد کن خانم، اون خوشگله. تو هنوز بچه‌ای، تو رو چه به این کارا نمیدونی که همه چی به قیافه نیست. باشه دیگه برو، الان کلاس داری. اگه میخوای ببینی کی دنبال پول میدوه، بیا بازار سهامو ببین. من بیرون از بازار سهامم دیدم که مردم دنبال پول میدوه. پول در میاری؟ کارمو ول کردم. چرا خب؟ اومدم پول در بیارم. تو حالت خوبه داداش؟ آره خب خیلی خوبه. نه یه چیزی هست که قشنگ رو صورتت معلومه. چی شده؟ به من بگو. دارم صورتمو از دود سفر قبلی پاک میکنم. با موتور اومدی؟ خیره. مهوش و روحام چطورن؟ حالشون خوبه؟ از روحام که تا حالا نپرسیدم، ولی مهوش سر کیفه. خیلی خوب. یه چیزی بخور. چایی که دوست داری؟ همیشه چایی میخورم. خیلی خوب باشه. حالا بگو کارت چیه؟ میخوام سرمایه گذاری کنم. باشه. چقدر پول داری؟ 7,800,000 تا. چه خفن. پس دوستم پول در میاره. خونم رو فروختم. بابام خریده بود. باشه. مدیریت سرمایه گذاری بهت معرفی میکنم. اون بهت میگه باید چی بخری. فقط محصولات شیمیایی شهیار. شیمیایی شهیار؟ یعنی همه سرمایه‌تو میخوای رو اون بذاری؟ آره.
ببینم کسی بهت گفته؟ خودم دارم میگم. تو 6 روز یه روزم سهامش افزایش پیدا نکرده. تازه شاید از ارزش اسمیش کمتر بشه. ربطی به ارزش اسمی نداره. تو از کجا میدونی؟ حسم بهم میگه. آها، پس حرفمو قبول نداری. خیلی خوب، بد نیست. اگه ضررم کنی خیلی نیست. گفتم که ضرر نمیکنم. مصطفی، شیمیایی شهیار الان چنده؟ هر سهم 10 تا. بگو با 7 میلیون هر چقدر میشه بخره. ای بابا، حالا 2 ساعت صبر کن. از ارزش اسمی هم کمتر میشه. نه نمیشه. بهش بگو همه رو بخره باشه. ببین 700,000 تا سهم بخر. دارم میگم بخر دیگه. چقدر شد؟ نگام نکن، پولشو بگو. 7,700,040. 7. کمیسیون تو چی؟ ساکت شو. این چک بروزه. تو چت شده؟ کارتو ول کردی؟ گفتم همه دارن پول در میارن. مگه من چیم کمتره؟ اون وقت کی بهت گفته باید مواد شیمیایی شهیار رو بگیری؟ جایی که صبحونه میخورم یه گروه داشتن اونجا حرف میزدن. حرفاشونو که شنیدم باورم شد. مزخرفه. با مهوش مشورت کردی؟ من با مهوش مشورت نمیکنم. واقعا؟ از کی اینطوری شدی؟ از وقتی طلاق گرفته و رفته. چی؟ چرا چرن میگی اون الان کجاست؟ پیش یکی دیگه. باشه من رفتم. چی داره میگی؟ اون پیش کیه؟ پیش رئیس مواد شیمیایی شهیار. داره باهاش ازدواج میکنه. سلام حاج آقای دانشگاه اومده اینجا. حالت چطوره؟ تو چطوری؟ اون دختره حالش چطوره؟ آیشه من باید یه جایی برم. کجا باید بری؟ بگیر بشین دیگه. نه بذار امروز بره، نگهش ندار. بعدم میبینمت. باشه خدا نگهدار. این چش شده؟ چیزی که نباید میشد. از هم طلاق گرفتن. چی مهوش و دانیال؟ اینو باور نمی کنم. داره با مدیر شیمیایی شهیار ازدواج میکنه. الو؟ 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 یکی از آمریکا زنگ زد خونه و زنگ که میخوره جواب میدم کسی حرف نمیزنه. این دیوان کجاست؟ یه جا همین دورو براست. باشه ولش کن. گوشی زنگ خورد جواب نده. آخه چرا؟ گفتم که جواب نده. بله. باز دوباره افت قیمت داشته. خب
هنوزم وقت هست با یه ذره ضرر پولتو در بیار. چقدر مونده بازار بسته بشه؟ 2 ساعت. موقع بسته شدن بگو سهام چقدر شده. میبینم. ای بابا. ای بابا. جانم آقا جمیل. الان ساعت 2 دیگه، تا ساعت 3 میرسه. باشه خداحافظ باشه. بفرمایید. آقا دانیال، با این پول یه خونه 500 متری با وسایل توی کراچی دیگه گیرتون نمیاد. حاضرم بنویسم. ماهی 150,000؟ بله. مگه کمه؟ از اون طرفم که اجاره 11 ماه پیش میخواد. یعنی خوشتون نیومده؟ خوشم که اومده، ولی خیلی کوچیکه. خونه 500 متری کوچیکه؟ باشه بدک نیست، خوبه. معامله رو بذارید برای 10 روز دیگه. شما که میگفتین عجله دارین. عجله دارم، برای همین میگم. اینم 50,000 تا پیش. یه لحظه. الو جانم سلمان. راستشو بگو، کی گفته بود سهامت میره بالا؟ خب گفته بودم که داشتن تو قهوه خونه حرف میزدن. چرا؟ چی شده؟ سهام 2% رفته بالا. بفروش دانیال، فوراً بفروش. بابا کی به تو عضویت داده؟ سهام بالا میره میگی بفروش، سهام پایین میاد میگی بفروش. حالا بازم ببین چی میشه. بالاتر میره میفروشن. اجراش چقدره؟ ماهی 150,000 تا. یه خونه 500 متری با وسایلش. بله. خیلی کمه آقا جمیل. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा।